علی اصغر شهید. خب روایت داره که در وقت آخری که آقای امام حسین در میدان ایستاده شده بود، در استعاصه بود، روایت داره که در روز عاشورا آقای امام حسین چندین بار سخنرانی کرد، بعضی زیاد گفته، بعضی 20 بار گفته، بعضی 10 بار گفته. در هر بار خطاب کرد که مردم هم در روز قیامت دیگه عذر نداشته باشد که مو خبر نشتی از برای تو مونو نخواندید که مخوب. همین جایی که دید که مردم هم به کلی گب و گوش نمونه دیگه عذرش خلاص شده، اما فرمود که اگر از خون حسین درخت اسلام آبیاری میشن، اسلام زنده بود، نه حسین زنده هم، نه علی اکبر حسین شبیه بر رسول خدا زنده هم، نه ابوالفضل قمری بنی هاشم برادرش زنده هم، نه اما اسلام زنده بود، نه زینبی که 20 سال شده چه آفتاب ندیده در اسارت بوره، اما اسلام زنده بود، نه مقدمی اصلا که در وقت استعاصه بود یک گریه و ناله از خیبر زن، چرا دشمنا شماتت کنند دیگه، ما زنده باشم دشمنا شماتت کنند، غیرت حسینی برداشت نمید. مقدمی از صدای گریه و ناله از خیمگاه بلند شد، حضرت امام حسین جلو زلجلال گردان به طرف خیمگاه بود. مقدم که حضرت زینب پیش خیمه ایستاده روبابه زنها است، اما همه گریه و ناله. صدا زد خواهر زینب مگر ما وصیت نکردیم که تا ما زنده ایم، صدای گریه و ناله از خیمگاه بلند نشد. حضرت زینب فرمود آره برادر تو وصیت کرده بودی، اما این یک روایت دیگر هم که پالویش آورده میگه که برادر در زمانی که صدای بیکسی از تو میدان بلند شد، این طفل 6 ماهه از گواره خود را به زیر انداخت، گویا فهمند که ما هنوزم زنده ایم، ما از اسلام، از دین، از بابایم دفاع نمی‌کنیم. از طرف دیگر این طفل 6 ماهه نزدیک که از تشنگی هلاک شد، مادرش هم شیر نمیره بکنه. مگه حضرت امام حسین با چشم اشکبار خیلی مظلومیت برادران که تو دمو از زمان که طفل 6 ماهی انسان که قطره آبی در گلوش نرسه تشنگی هلاک شده، در کربلا خیلی ظلم بوده، سپاه کربلا از داعش و وهابی هم بدتر بوده. یعنی میگه که حضرت امام حسین مگه طفل 6 ماهه علی اصغرش را گرفته بود به طرف میدان، در مقابل سپاه کوفه و شام ایستاد شد، صدا زد ای کوفیان و شامیان، اگر ما در نظر شما گناهکار باشیم، این طفل 6 ماهه علی اصغر که در هیچ کتاب گناه نداره، در هیچ دین و مذهب و ملت، از برای خدا قطره آبی در گلوی خشک طفل میرسانید که از تشنگی هلاک میشد. اگر اینجا آب نمیدید طفل بگیرید مبرنا و گلوش میرسید. مگه همینجا عمر سعد علیه لعنت برای ریاست، اگر اینان در حالی که مگه در کربلا عمر سعد اینقدر گریه کرد برای امام حسین گذشته، ولی پدر ریاست دنیا را نالد که انسان را فقط دیگه خرج کنه. عمر سعد علیه لعنت برای اینکه ما در پیش یزید و عبیدالله زیاد خوشنام باشیم، صدا زد خرمله بن کاهل در کجایی، چرا جواب حسین نمید؟ خرمله بن کاهل که بسیار نشانزن ماهر و بسیار سپاهی آقای امام حسین را توسط تیر خرمله در شهادت رسیده. مگه خرمله بود پدر را بزنن یا پسر را خدا؟ مگه عمر سعد فرمود که سفیدی گلوی زیر گلوی علی اصغر را نمیبینی؟ همینجا مگه خرمله مرحوم تیر شعبه را در چله کمان گذاشت، تیر شعبه مگه رها شد آمد در گلوی علی اصغر ثابت کرد، گوش تا گوش دریده شد، خون فواره کرد حضرت امام حسین، خونی گلوی علی اصغر را به سر به سوزنش کشید، بود خدایا تو شاهدی که این قوم در طفل شیرخواره علی اصغر رحم نکردن، قطره آب و گلوی خشکش نرسانید، عوض آب گلویش را گوش تا گوش دریدن، اشکهای آقا حسین جاری شد، قربانی مظلومیت حسین، حاجت بندم از صدا بزنید یا حسین، یا حسین، یا حسین.
دار چرا طفل صغیرم ششمالی اصغر در وقت جان دادن در وقت تلخی جان کندن زلجلال تلخی جان کندن بسیار سخت است بگه حضرت امام حسین آمد در پیش خیمه ربابه صدا زد ربابه مادر علی اصغر بیا که طفلت از میدان برگشته بگه مادر علی اصغر از خیمه بیرون آمد دید که الهی دیده نبیند گلوی طفلش دریده بدنش خلالوده سر روی آقام خلالوده همینجا آمد با چشم گریان علی اصغر را زل ذوالجلال پایین آورد آقای امام حسین پایین شد کنار خیمه را کاوید و کاوید که علی اصغر را در زیر خاک کند اما در وقتی علی اصغر در بین خاک را بین قبر میگذاشت صدا زد ربابه بیا از طفلت دیدن کن بگه ربابه اما که از دور طفلش را نگاه کند خدا اولاد چقدر سخته چقدر در دل مادر بلند مهر و محبت ربابه طاقت نیامد خم شد صورت خلالوی علی اصغرش را بوسید اما حضرت امام حسین طفل چشمهاش را در زیر خاک کرد همینجا یک جمله بود صدا زد علی جان چگونه خاک بریزم بر رخ زیبایت که تو خلالو من کنم تماشایت علی جان برای بخش عزیزم که جای قطره آب گلو بریده خلالو گشته از رایت خدا علی اصغر زیر خاک من لحظه بعد که آقای امام حسین در شهادت رسید بگه سپاهی کوفه و شام رای خنجر رسیدن شهدایی که در خیمه‌گاه آماده شده بود خواهران و مادران همه در زیر سرش گریه و ناله میکرد در پیش چشم خواهران و مادران بگه سرهای شهدا را از بدن جدا کرد و سر نیزه زدن خدا چقدر ظالم و ظلم بودن خدا بگه سر علی اصغر را ندید بیلی طلب کرد اطراف خیمه‌های نیم سوخته را بیل زد و بیل زد و بیل زد تا اینکه بدن خلالوی علی اصغر را از زیر خاک کشید سرش از پاها را از بدن جدا کرد و سر نیزه زد امو پیراهن خلالوی علی اصغر را به یعما بردن بدن ششمه‌ها را لخت روی خاک انداخت خدا چه ظلم در کربلا بود